صلوا علی محمد، مهمان ما خوش آمد. بسم الله الرحمن الرحیم. آیا اتیز روزمره مخالفت قطعیه با تمی باد خمیونجا نظرت بچه کیمو دکتوک اما نرا یوتیوبی که تونمو نتی دیستریک بیان مخالفت قطعیه سوم نمانه بس نرا تو سوم بس چیک دجاز بیارلا دهلی نه مهمان یونس یوم ما چیک نه تانزریکس پینسوک یا ساغلوک سے نارک جوا ما نه مغریک سوک صلوات پلا پوپت سوک صلوا علی محمد، مهمان ما خوش آمد. دی ندا پوینتان سامیستان سدنا مخالفت قضیه سونسین چیه؟ چونکی پیغمبر روایات هنو صحراحتان زرد لا تصلوا علی صلاة البدراء کندنگی که جوگمچ هد پی صلوات جوگ شد ماتانش یعنی اهل بیت نگاه پیسه صلوات ماتانش چه تانس بین صلوا علی محمد زرد مهمان ماز ما اهل بیت ایک شخصی بس ما بس چیک دیو مخالفت قضیه بکنسا انسان شعر چوکان بو اینین جوده چوکان بوزون چیک ای بیچارون از نچین کن چو سزر سن اونا اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه